نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون. در سوره مطففین هم مطالب گذشته تکرار میشه، مطالب گذشته بیان میشه اما علی سبیل الترقی. در انفطار ما خواندیم که جاهایی که برای شما تعیین شده و ما هم عنها بغائبین، از اون جاهایتون غائب نمیشد، اونجا قرار میگیرید. در سوره مطففین علی سبیل الترقی الله میفرماید همه اسامی در لیست ها و در پرونده های مخصوصی ثبت و درج میشوند، در دفاتر مخصوصی. ابرار در علیین و فجار در سجین پرونده هاشون قرار دارد، پرونده هایی که برای هر یکی تعیین میشه که این را توضیح میدم. اما الله عزوجل آغاز میفرماید سوره را با گناه تطفیف و ذکر این گناه که بسیاری از انسانها مرتکب میشوند، بیشتر کسانی که به یوم الدین، به روز جزا اعتقاد ندارند و باور ندارند، این گونه حق تلفی و ظلم میکنند. ولی متاسفانه امروز مسلمان هایی که اعتقاد به قیامت دارند هم تطفیف میکنند. تطفیف یعنی چه؟ الله میفرماید ویل للمطففین، هلاکت برای تطفیف کنندگان، اونهایی که تطفیف میکنند یعنی حق تلفی میکنند. چطور؟ الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون، کسانی که وقتی که از مردم کیل میگیرند کاملا میگیرند حق خودشون را، یک گرم یک دانه کم نمیشه، اون پیمانه اون کیل کاملا پر میگیره حق خودش را. اما وقتی که به مردم میخواد بفروشه و اذا کالوهم او وزنوهم یخسرون، وقتی که برای مردم کیل میکنه، برای مردم وزن میکنه، یخسرون، اینجا کم میکنند، اینجا خیانت میکنند. طوری تنظیم میکنه کیلش را، وزنش را، ترازوش را، اون آله سنجش را که غلط نشون بده، به مردم کمتر میدند. این تطفیف است. الله عزوجل قومی را هلاک کرد، قوم شعیب را هلاک کرد به خاطر یکی شرک و یکی همین مرض که اینها این مرض را داشتند. در بازار خیانت میکردن، کلاهبرداری میکردن، به مردم در کیل و وزن و در تحویل جنس خیانت میکردن. امروز متاسفانه به شکلهای مختلفی هست. اگر امروز اون پیمانه مخصوص نیست که بگیم از اون کمی کمتر، ولی پیمانه ها به شکلهای دیگه هستند. امروز پیمانه به شکل ترازوی دیجیتالی هست، امروز پیمانه به شکل عرض کنم که کامپیوتر هست که وقتی که شما میری پمپ بنزین و بنزین میزنی ماشین را کامپیوتری نشان میده، فکر میکنی 40 لیتر زدی، ولی دوستان میگن طوری آقا اون را تنظیم کرده که 37 و 38 لیتر میزنی ولی اونجا 40 نشون میده. این تطفیف است، این خیانت است. ما فکر میکنیم زرنگیم، ولی الله اینا را میدونه، میبینه. چنین نانی نخورید، چنین نانی برای فرزندان شما خطرسازه.
فرزندی و بچه‌ای که انسان از این طریق و با این نام بخواد تربیتش بکنه، چی از آب در میاد؟ حق مظلومی را بخواد انسان تلف بکنه. لذا صورتهای تطفیف را علما متعدد و زیاد نوشتند که هر کسی با هر کسی قراردادی میبنده و طبق اون قرارداد عمل نمیکنه، این نوع تطفیف است. مثلا یک کارگر 50,000 تومان میگیره از شما، از صبح تا بعد از ظهر 8 ساعت کار میکنه. این 2 ساعت 3 ساعت اینجا اونجا با وضو و با فلان و با چای خوردن وقت سپری میکنه تا میبینه ارباب نیست، مشغول کاری میشه، مینشینه استراحت میکنه. این تطفیف است. یک کارمندی که ساعت کارش تعیین هست و بر اساس ساعت داره حقوق میگیره، خیلی خطرناک است برای همه ما. برای من مدرس و ملایی که 6 ساعت باید درس بدم و وقتی که من قرارداد میبندم با مدیرم، وقتی که من کوتاهی بکنم حقوقم را به صورت کامل میگیرم اما کار ناقص تحویل میگیرم، اینا همه تطفیف هستند. تمام صورتهای قراردادی که شما امروز با هم دیگه قرارداد میبندید، اگر به اون قراری که میبندید عمل نشه، کوتاهی بشه، زرنگی بشه، خیانت بشه، بعضی ها جنس خوب و جنس غیر خوب را با هم قاطی میکنن، صاحب کار اصلا متوجه نیست. اینا همه طرف متوجه نیست، ولی الله میداند. الله در قرآن برای این نوع انسان ها لعنت میفرسته، ویل به معنی هلاکت، تباهی، لعنت برای این نوع اینایی که اینجور خیانت میکنند. لذا انسان باید تقوا داشته باشه، در هر کار خدا را در نظر بگیره و بر اساس قرارداد و معاهده‌ای که داره انسان نباید کوتاهی بکنن. لذا الله می فرماید الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون، آنهایی که وقتی که کیل میکنن از مردم میگیرن، یستوفون حق خودشون را کامل میگیرن، چون زرنگن، فن و فوت را بلدن. اما و اذا کالوهم او وزنوهم، هرگاه برای مردم کیل میکنند یا وزن میکنند، یخسرون کم میدهند به مردم. یا امروزه الان صورتهای زیادی هست، هر چیزی که خیانتی به حساب بیاد. امروز کالای جنسی به دیگه عنوانی میده اما جنس چیزی دیگه هست، به جای اصلی غیر اصلی را میده. انسان میدوند. چرا انسان ایمانش را خراب بکنه؟ بعضی میان قسم میخونی اصلیه، بگو همینه، ببر نگاه کن، به هیچ چی نمیشه اعتماد کرد، من همینو خریدم اینو میفروشم. چه نیازی هست که انسان آخرت خودش را، ایمان خودش را به خطر بندازه؟ الله عزوجل بعد از این درباره آخرت ما را یادآوری میفرماید، تذکر میده. الا یظن اولئک انهم مبعوثون، آیا این انسان هایی که این گونه خیانت میکنند، آیا فکر نمی کنند که یه روزی مبعوث میشن، از قبرها بلند میشن؟ لیوم عظیم، برای روزی بسیار بزرگ. در روز بسیار بزرگ این انسان ها مبعوث میشن، باید پاسخگو بشن. به فکر اون روز نیستند؟ کسی اینجا خیانت میکنه که نسبت به اون روز باورش ضعیف باشه، اعتقادش ضعیف باشه. الله در رابطه با اون روز بیان میفرماید سبحان الله، یوم یقوم الناس لرب العالمین. این تشریح یوم عظیم است. اون روز عظیم چه روزی هست؟ یوم یقوم الناس لرب العالمین، روزی که مردم برمیخیزند، بلند میشوند در مقابل رب العالمین، برای رب العالمین، یعنی برای پاسخگویی در محضر رب العالمین بلند میشن. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین. الله عزوجل اشاره می کند که شما تک تک شما پرونده دارید، هر یکی از شما یک پرونده دارد. این پروندهش در یک جای مخصوصی هست، بستگی داره به نوع عملش. عملش خوبه، پروندهش جای خوبه، جای خودش هم جای خوبی هست. عملش بده، پروندهش جای بدی هست. من با این آیات میخوام یه توضیح مختصری در رابطه با عالم برزخ بدم، چون علما و مفسرین ما معتقدند که 2 جا اینجا ذکر شده، یکی سجین،
یکی علیین. اینها دو تا مقام هستند و دو تا جایگاه هستند در عالم برزخ و بسیاری از اشکالاتی که شما در ذهنتون برای بعد از مرگ دارید هم انشاءالله این اشکالات رفع میشه. اون اینه که انسان وقتی که از این دنیا میمیرد انسان منتقل میشه به عالم برزخ. اونطوری که از آیات الهی معلوم میشه و از احادیث گوهربار رسول اکرم صلی الله علیه وسلم معلوم میشه، عالم برزخ عالمی هست بسیار وسیع که شامل دنیا و زمین و آسمان شده. یعنی عالم برزخ همکنون بالاتر از آسمان ها هم است و پایینتر از زمین ها هم است. در عالم برزخ درجات و جاهای متفاوتی هستند که یک درجه نامش علیین هست و یک درجه سجین هست. انسانهای نیک و انسانهای با تقوا و با ایمان وقتی که بمیرند هم پروندهشون هم ارواحشون میرن در اعلی علیین جا میگیرند، در عالم برزخ در علیین قرار میگیرند. و انسانهای بد وقتی که بمیرند هم پروندهشون هم خودشون میرن در سجین قرار میگیرن. ما در یک حدیث مفصل داریم که انسان وقتی که میخواد بمیره از این دنیا بره، اون حدیث را در کنار این آیات وقتی که قرار میدهید تفسیر آیات هم مفهوم میشه. انسان وقتی که میخواد بمیره انسان نیکی باشد، انسان با تقوا و با ایمانی باشد، صالحی باشد، فرشتگان را میبیند که به شکلهای بسیار زیبا، به شکلهای سفیران و فرستادگان زیبارو، خوش چهره، خوش اخلاق، مهربان آمدن بر بالین انسان نشستند و با انسان میخندند و تبسم میکنند. بسا انسان هم با اونها میخنده و اینها روح انسان را همونطور که دیروز خواندیم مثل اینکه مشکیزه را، دهانه مشکیزه را باز کنند و چطور آب را از قطرات آب را بیرون میندازند، به همین صورت روحش را راحت بدون زحمت بدون اذیت کردن میگیرند و این روحش را اکرام میکنند. در روایت ها میاد در دستمال نرمی این روحش را با اکرام، با اعزاز، با احترام این روحش را حمل میکنند و میبرند. هر جا که در مسیر فرشته‌ای برخورد میکنه و این روح زیبا را میبینه، چون انسان وقتی که عملش زیبا باشد روحش هم زیباست. من در روایت هایی که از ابن مسعود و غیره نقل کردم هم عرض کردم که انسان وقتی که انسان خوبی باشد روحش به شکل پرنده سبز رنگ زیبارو، مثل اینکه در رابطه با شهدا و آمده بود، در کالبد چنین پرنده‌ای قرار میگیرد. و انسان وقتی که انسان بدی باشد، چنانچه ابن مسعود در رابطه با فرعونیان فرمود النار یعرضون علیها غدوا و عشیا، روح فرعون و فرعونیان در کالبد پرنده های سیاه رنگ و بدشکلی قرار گرفتند و صبح و شام بر آتش در عالم برزخ و در قبر عرضه می شود. لذا شکل انسان و روح انسان بستگی به عمل داره. عملش نیک بوده روحش بسیار زیبا شکل میشه. هر فرشته میبینه تعجب میکنه سبحان الله چقدر زیباست، این کیه؟ این فرشتگانی که دارن میبرن میگه این فلان ابن فلان است، این فلان بنده خوب الله است. اونها هم بهش مرحبا میگن، بهش تبریک میگن، بهش خوش آمدگویی دارن برایش و میره تا اینکه به آسمان اول میرسه. آسمان اول در میزنند، فرشتگان میگن که در را باز کنید. فرشتگان و دربانها میپرسن کیه؟ کی را آوردی؟ میگه فلان ابن فلان هست، انسان صالح، انسان نیک. اونها بهش خوش آمد میگویند، اونها مرحبا میگویند، اهلا و سهلا میگویند، ازش استقبال میکنند. این روح میره به آسمان دوم،
به آسمان سوم. هر آسمانی همین کار، همین در، همین استقبال، همین خوش آمدگویی تا که آسمان ها تمام میشن. مافوق آسمان ها در جایگاهی هست که بخشی از عالم برزخ است به نام علیین، اونجا قرار میگیرد. اونجا هم پروندهش را میگذارند، هم روحش را اونجا میگذارند که بر بهشت هم اشراف داره، بهشت را هم میبیند، در ناز و نعمت پروردگار هست تا روزی که قیامت فرا برسد. و اما انسان اگر بد باشد، انسان اگر بی ایمان باشد و انسان بدکردار باشد، اولا فرشته ها به شکل موجوداتی خشن، بد اخلاق، عصبانی و خطرناک چشمان اون انسان دیده میشه و این فرشته ها هم باش با خشونت برخورد میکنند. میگویند که روحت را تحویل بده، نفست را بیار. اون مبارزه میکنه، آماده نمیشه، درگیر میشن. این درگیری موجب میشه که سکرات موت و سختی های موت، اخرجوا انفسکم بهش میگه، الیوم تجزون عذاب الهون. انسان وقتی که آیندهش را درخشان و زیبا ببینه راحت میره، مؤمن به همین خاطر روحش راحت بیرون میشه. اما به این فرشته میگه اخرجوا انفسکم الیوم تجزون عذاب الهون، روحت را بده، تحویل بده، عذاب ذلت باری برایت در انتظاره. خب انسان دوست نداره به طرف عذاب بره، انسان داد و فریاد میکنه، مبارزه میکنه. اینجاست که سکراتش سخت میشه. هی عرض کنم که درگیر هست و فرار هست تا که روحش خارج نشه. بالاخره فرشتگان آخر با سختی و نازعات غرقا، به همین اشاره داشت دیروز خواندیم، با سختی، همونطور که در روایت آمده که مثل این که کباب را از سیخ چطور جدا بکنی، به همین شکل با یک مشکلی و خشونتی و با زد و کوب میزنند. یضربون وجوههم و ادبارهم، میزنند اون انسان را و آخر روحش را از او قبض میکنند، میبرند به طرف آسمان ها. هر جا فرشتگانی میبینند این کیه، چون شکل بد روح را میبینند، غالبا سیاه است و تسود وجوه، به این اشاره داره. میبینند میگه این کیه، میگه فلان ابن فلان است. اونها لا مرحبا میگند، اونها نفرینش میکنند، اونها بهش سلام نمیدن، اونها هم با خشونت برخورد میکنند، تا اینکه میره انسان به آسمان ها میبرند اون را. اولین آسمان در میزنند، کیه؟ فلان ابن فلانه. میگه که لا مرحبا به، برای این هیچ خوش آمدگویی نیست، هیچ نوع استقبالی ازش نمیشه، اینجا برایش دری باز نمیشه، اینو ببرید به سجین. لذا از اونجا بر میگردند، برایش درهای آسمان باز نمیشه، بر میگردن. این چی که عرض میکنم در حدیث هست. بر میگردن، می آورن زیر 7 طبق زمین، یه جایی هست، سیاه چالی هست، جایی که همه بدان اونجا هستند، همه فجار اونجا هستند، همه کفار اونجا هستند. اونجا میارن این انسان را زندان میکنند، پروندهش هم همونجا قرار میگیرد، خودش هم همونجا. معمولا در دنیا قانون این است که در هر دادگاهی که پرونده انسان باشد، خود انسان در همون بازداشتگاه قرار بگیرد. لذا اونجا در سجین چون پروندهشون هست، بازداشتگاهشون هم در سجین است. اونجا دیگه عذابه، اونجا شکنجه هست، اونجا انواع گرزها هست، اونجا خدا میدونه چه عذابهایی هست. این عذاب همون عذاب قبر هست که جسمش هم متأثر میشه. حال جسمش چطور متأثر میشه این دیگه اختلاف علماست که رابطه این روح با جسم داره یا بدون رابطه. الله عزوجل که عذاب بده، هم روح را عذاب میده، هم جسم را عذاب میده. جسم پودر بشه، خاکستر بشه، خاک بشه، هر چی بشه الله عزوجل عذابش میده. لذا الله عزوجل میفرماید که کتاب فجار، فجار یعنی کفار، مشرکین، در سجین هست. تفسیر ابو سعود نوشته سجین علم لکتاب جامع.
سجین به دو چیز میگه، هم نام پرونده است، هم نام اون جایگاه که بخشی از عالم برزخ است. عرض کردم یک سرش بالای آسمان ها و یک سرش زیر زمین ها. معلوم میشه عالم برزخ خیلی از عالم دنیا وسیع تر است. لذا سجین علم لکتاب جامع دون فیه اعمال الشیاطین، پرونده جامعی هست که همه چیز ثبت شده، تدوین شده، ثبت شده، نوشته شده، اعمال شیاطین و اعمال الکفرة والفسقة من الثقلین، اعمال کفار و فاسقان و فاجران از جن و انس. تفسیر ابو السعود. اما تفسیر مظهری گفته علامه قاضی ثناء الله فرموده قال عبدالله بن عمر و قتاده و مجاهد و الضحاک سجین هی الارض السابعة السفلی، زمین هفتم، زیر زمین هفتم، یعنی پایینتر از هفتمین زمین که فیها ارواح الکفار، اونجا ارواح کفار است، اونجا سجین است. پس این پرونده که همه چیز توش ثبت و ضبط، بنابر قول ابو سعود این هم سجین است. اون زندان و اون بازداشتگاهی که این آقا اونجا برده میشه اونم سجین است. لذا الله می فرماید کلا ان کتاب الفجار لفی سجین، خبردار آگاه باش. یا اینکه اونطور که شیخ می فرماید کلا اینجا به معنی حقا هست، حقا ان کتاب الفجار لفی سجین، کتاب فجار، پرونده فجار در سجین هست. این پروندهش در اون عرض کنم که پرونده های سجین قرار دارد، در اون فایل، به اصطلاح سجین فایلی هست که اونجا پرونده های زیادی هستند. و ما ادراک ما سجین، خبرداری سجین چیه؟ کتاب مرقوم. الله میفرماید که کتابی هست که مرقوم، یا نوشته شده یا مهر زده شده. تفسیر کبیر امام رازی میفرماید المرقوم ها هنا به معنی المختوم، یعنی الله اون مهر زده، همه چیز تمام شده، دیگه چیز جدیدی توش نوشته نمیشه. بله تو این دنیا پرونده ها را خیلی آدم ها پول میدن، میگه پرونده ما را بردار، فلان اعتراف را، فلان برگ را از روی پرونده بردار. پس پرونده های دنیا قابل اضافه کم هستند، فلان گزارش را اضافه بکن، فلان استشهاد محلی را ببر روی پرونده بذار. اونجا نه، اون مهر شده هست، اون دیگه پلم شده هست، اون دیگه باز نمیشه، کسی توانش را نداره، همه چیز ثبت و ضبطه. ویل یومئذ للمکذبین، هلاکت در اون روز برای کسانی که این آیات الهی را، این حساب و جزا را تکذیب میکنند. مکذبین کدوما؟ الذین یکذبون بیوم الدین، آنانی که تکذیب میکنند روز جزا را. و ما یکذب به الا کل معتد اثیم، الله می فرماید تکذیب نمی کند آن را مگر هر انسان متجاوز و گناهکار. معتد فساد عقیده، اثیم فساد عمل. تکذیب کنندگان اونایی هستند که هم عقیدهشون بده هم عملشون بده. خب عمل بد نشون میده که این اعتقاد نداره، تکذیب میکنه، در طول حیاتش یک بار نماز نمیخونه، میگه من مسلمانم. خب این داره تکذیب میکنه قیامت را. اگر واقعا تایید میکرد نماز میخوند، یک بار زکات مالش هم نداده، با این همه سرمایه یک بار به حج هم نرفته. پس این نوعی تکذیب عملی هست. پس معتد تکذیب اعتقادی را میگن، اثیم تکذیب عملی را میگن. اذا تطلع علیه آیاتنا، هرگاه بر او آیات ما تلاوت میشه، قال اساطیر الاولین، اینا افسانه های گذشته ها هستند، اینا مال گذشته اند. عرض کردم در درس گذشته که بعضی جوان ها متاسفانه نمیدونه این جمله چقدر خطرناکه. وقتی پدرها و مادرها میگن بترس از عذاب قبر، میگه مادر این حرفا قدیمی شده،
یعنی این حرفای قدیمی هستند. این تمسخر به اعتقادات این کفره. لذا قال اساطیر الاولین، اونا هم اینطور میگند اینا افسانه های پیشینیان هستند، اولین هستند. کلا، الله میفرماید این ردعیه هست، هرگز چنین نیست. پس حقیقت چیه؟ بل ران علی قلوبهم، این افسانه نیست، این داستان نیست، این حرف بیهوده و بیجا نیست، بلکه دل اینها زنگار گرفته. بل ران، حقیقتش اینه که این قلبش مشکل داره. این آیات الهی، آیاتی که درباره قیامت هستن، این آیات مشکل نداره، قلب این آقا مشکل داره. مریضی در درون خودش هست، این فکر میکنه که اینجا مشکل هست. گاهی ما اینطور هستیم نه، که گاهی مشکل در درون ماست. مثلا یک انسان مریضه، ذائقهش خراب شده، بهترین غذا رو میاره میگه خوب درست نشده، نمکش زیاده یا نمکش کمه یا طعمش بده، خیلی تلخه. خب این مشکل در درون خودت هست، برو خودت را علاج کن، اصلاح کن، تا اینکه این غذای خوب به زبانت، بر زبانت، به دهانت طعمی داشته باشه. لذا اینجا عیناً الله میفرما همینه که این انسان وقتی که این را افسانه پیشینی میگه، مشکل از خودش هست. مشکلش چیه؟ بل ران علی قلوبهم، بلکه زنگار هست بر دلهایش، زنگ گرفته بر دلش، زنگ زده. چی چیزی؟ ما کانوا یکسبون، اعمال کفریه و شرکیه، آنچه که کسب کرده. گاهی انسان عمل بد انجام میده، این اعمال اثراتش را بر قلب هم میگذارد. انسانی که همش در فسق و فجور باشد، همش در فساد عمل باشد، آخر دلش چنان سیاه میشه که حتی از اذان هم احساس آزاری میکنه، میگه این اذان خواب ما را خراب کردیم، بلنگوها را خاموش کنید. یعنی از نام خدا تنفر داره علیاذ بالله، ولا اینکه مسلمان باشه. پس معلوم میشه که بعضی وقت اعمالی که ما به صورت مداوم انجام میدیم، همیشه انجام میدیم، این اعمال باعث میشه که در دل تغییر بیاد. در دل که تغییر بیاد، در دیدگاه و در عقیده هم تغییر بیاد. اون وقت خیلی چیزا رو انسان انکار میکنه. الله نجات بده. بدعملی زیاد باعث کفر میشه آخر. لذا الله میفرماید که در دل اینها را زنگار زده. چه چیزی؟ ما کانوا یکسبون، آنچه که اینها کسب کردن، یعنی عمل کردین. لذا اگر انسان گاهی اشتباهی میکنه، گناهی میکنه، سعی بکنه زود دست بکشه. تداوم خطرناکه. ادامه دادن معصیت، اینکه انسان همیشه شغلش بشه، این خطرناک. این بعد انسان را معتاد میکنه. همونطور که اینایی که با دود سر و کار دارند، وقتی که معتاد بشند، بعد از اون دیگه نمیتونن بدون دود باشند، اصلا زندگی برایشون معنا نداره. این انسان ها وقتی که خویشون با گناه و با معصیت بشه، همش با مشروب، همش با فساد، این انسان آرامش نمیگیره. امروز خیلی انسان ها هستن مریضن، مرض جنسی دارند، خدا پناه بده، آرامش نمیگیرن تا زمانی که به فساد گرفتار نشن. دیوانوار هستن. همونطوری که کسی که معتاد مشروب هست، تا زمانی که شیشه را سر نکشین آرامش نمیگیره. معتاد دود هست. همچنین انسان هایی که خوگر گناه هستند و عادت به گناه کردند، این انسان ها خطرناکن. الله می فرماید اینها دلشون زنگ گرفته. کلا، حق این است، انهم عن ربهم یومئذ لمحجوبون. این بیان ویل هم است. این انسان ها از ربشان در اون روز لمحجوبون، محرومند، یعنی از دیدار رب، از لطف و کرم رب، از فضل و مهربانی رب. اینها دیدار چی هستند؟ اینها
محرومند. لمحجوبون ای لمحرومون. این عذاب روحانی هست. خدا با اینها کلام نمی کند، خدا اینها را به نظر لطف و رحمت نگاه نمی کند. ثم انهم لصال الجحیم، سپس اینها وارد جهنم می شوند، همین انسان ها. ثم یقال، سپس به اینها گفته میشه هذا الذی کنتم به تکذبون، این آن چیزی هست که تو این را تکذیب میکردی. این قیامت، این عذاب، این جهنم، آتش، تکذیبشون میکردی، مسخره میکردی. این همونه که تمسخر میکردی. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین. الله عز وجل بشارت بیان میفرماید بعد از اینکه این وعید را بیان فرمود، تخویف بیان فرمود، اینجا بشارت است، مژده است. الله میفرماید کلا ان کتاب الابرار لفی علیین. حق این است، حقا کتاب ابرار و پرونده ابرار، انسانهای نیک، در علیین است. علیین و ما ادراک ما علیون، توضیح علیین را کاملا عرض کردم. قرآن میگه میدونی علیون چی هست؟ کتاب مرقوم. این هم کتابی هست، مکتوبی هست که مهر شده هست، پلم شده هست. یشهده المقربون، اونجا مقربون حاضر میشن برای علیین، یعنی انسانهای مقرب را اونجا میبرند و اونجا حاضر میشن، جای اونهاست. سبحان الله. ان الابرار لفی نعیم، همانا نیکان ابرار در نعمتهای خدا هستند. علی الارائک ینظرون، بر تختهای نشستند، تماشا میکنند. چی را تماشا میکنند؟ عجائب بهشت الهی را. تعرف فی وجوههم نظرة النعیم. الله میفرماید در چهره های اونها میبینی تازگی نعمت را، تر و تازگی نعمت را. بعضی انسان ها که در دنیا در ناز و نعمت هستند، انسان که میبینه احساس میکنه از چهرهش، از دست و پایش که این اصلا زحمت ندیده، همیشه در ناز و نعمت بوده. و اون انسانی که اینجا رنج میکشه، زحمت، سر آفتاب بیل میزنه، کار میکنه، اونم از دستهایش و از چهرهش و از آثار ظاهرش میدونی که چه کاره هست. لذا اونجا هم چنین الله میفرماید اینا چنان در ناز و نعمتن که تر و تازگی نعمت را احساس میکنی و میبینی، میشناسی. یسقون من رحیق مختوم، اینها پذیرایی میشوند و نوشانده میشوند از شرابی که مختوم، اونم پلم شده هست. شرابی که چیزی دیگه باش قاطی شده و پلم شده. چی چیزی قاطی شده و پلم شده؟ ختامه مسک. الله می فرماید که پلم او مسک است، به وسیله مسک پلم شده. مسک عطری هست بسیار خوشبو، ما در دنیا ازش استفاده می کنیم، ولی در آخرت الله بهتر می دوند که این چی هست که با مشروب قاطی میشه. فقط اینقدر میدونیم که مشروب خیلی هم خوش ذائقه میشه و خیلی معطر هم میشه، عطر خاصی دارد، هم ذائقه خاصی دارد، هم عطر و بوی خاصی دارد که وقتی که انسان این را میخورد، در ادامه میاد در بحث تسنیم، وقتی که انسان این را میخورد، این مشروب چی میشه؟ تبدیل به عرق میشه. از این عرق چنان بوی منتشر میشه که هر کس که اون اطراف بشه لذت میبره، عجب بوی. لذا اینها تمام به خاطر این آمیزش هاست، این قاطی کردن هاست. الله میفرماید و فی ذلک فلیتنافس المتنافسون. الله ما را تشویق میکند و فی ذلک، در این رابطه باید فلیتنافس المتنافسون، رقابت کنندگان. تنافس اینه که ما از هم دیگه پیشی میگیریم، نه؟ تنافس، تسابق، مسابقه دادن است. من سعی میکنم ماشین من
سیستمش بالاتر باشه، اون سعی میکنه که ساختمان او مجلل تر باشه، اون یکی دیگه سعی میکنه که پاساژ او زیباتر باشه. هر یکی سعی میکنه که در دنیا نعمتهایی که الله بهش داده بهتر باشه. الله میفرماید اینها نباید برای شما موجب تنافس و رقابت باشد. بهشت باید باعث رقابت بشه. هر یکی سعی بکنه که در این نعمتها از هم دیگه پیشی بگیرید، بیشتر عمل، بیشتر تقوا، بیشتر خدا ترسی، بیشتر نماز شب، تلاوت، ذکر، یاد الله، رسیدگی به بینواها، به یتیمها، به فقیرها، به دردمندها. همه اینها را با هم رقابت بکنید. هستند امروز کسانی که الحمدلله در کارهای خیر با هم رقابت میکنن. بعضی وقتها میبینیم بعضی مردم بعضی کارهای خیر را اصلا انحصاری کردند. اگر کسی دیگه ببره کار خیری بکنه، مثلا یه سفره افطاری یه آقای به دست میگیره، میگه این مال من است. اگر شما چیزی ببری ناراحت میشه، میگه آقا این مال من است، شما ببر جای دیگه. میخواد فقط هر چی خیر هست او داشته باشه. خوبه این تنافس خوبه، این رقابت خوبه. الله میفرماید در کارهای خیر از هم دیگه پیشی بگیرید. هر یکی سعی بکنه اون یتیم را من تحت تکفل بگیرم. مگر چقدر کار داره. این خوب شد که به زبانم آمد. ما در جامعه خودمون یتیم پروری نداریم، به همین خاطر آینده جامعه بسیار خطرناک میشه، به فساد کشیده میشه، به دلیل اینکه این یتیم نه درس میخونه نه سرپرستی میشه، برای مایحتاج خودش مجبور میشه به راههای خلاف رو بیاره. اما رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود انا و کافل الیتیم کهاتین، من و اون کسی که یتیم را پرورش میکند مثل این دو انگشت هستیم. این خارج از موضوع است، این بحث را چند روزه میخوام عرض بکنم فراموش میکنم. معنیش اینه که هر کسی که یک یتیم را تحت تکفل بگیره. خیلی از خیرین هستن بعضی بلاد اسلامی که از طریق مؤسسه مطلع میشیم ما، که اینها میگن آقا من توانایی، یکی میگه من توانایی 5 تا یتیم دارم، یکی دیگه میگه من توانایی 10 تا یتیم دارم، یکی میگه من یکی دارم. یک عزیزی هست از اصلویه بوشهر، هر ماه پول واریز میکنه، بنده اطلاع دارم، به حساب یتیمی برای تحصیلات فقط 150,000 تومان، ولی از چند ساله. این پول زیادی نیست، برای کیف و دفتر یتیم هست. ماهی 150,000 تومان مرتب واریز میکنه، میگه این یتیم مال من است، تا روز من زنده باشم مایحتاجش را من تأمین میکنم. بعضی ها 2 تا یتیم، بعضی ها بیشتر. وقتی که شما تحت تکفل بگیرید، خب اون وقت در جامعه مشکلی هم نمیماند. ما معضل به نام یتیم ها نخواهیم داشت. اون یتیم هایی که درس میخونند، شما نوشت افزارشون را، شما هزینه های تحصیلشون را به عهده بگیرید. خیلی زیاد هم نیست. یکی از فرزندان شما که درس میخونه چقدر از شما هزینه میگیره؟ همون اندازه هزینه میگیره. ما را خدای عزوجل در هر خانه 4 تا 5 تا فرزند عنایت کرده، لذا یکی اونم فرزند شما از طریق مؤسسات فی ذلک فلیتنافس المتنافسون عرض میکنم، رقابت بکنید. بگید آقا یک یتیم 2 یتیم، چون این مؤسسات پرونده ها دارند، آدرسشون دارن، ماه به ماه به اونها سر میزنن، درسشون را هم نگاه میکنن به کجا رسیده، برای فکر لباس عیدش هستن، کفش عیدش هستن. لذا چه خوب هست که یک خیری، یک کارمندی ماه 200,000 تومان بیشتر نمیشه، ماه 150 تومان بیشتر نمیشه، به عهده بگیره، بگه که تا روزی که من زنده هستم از حقوقم این را میدم. اون وقت واقعا بخش بزرگی از مشکلات حل میشه، مشکل بیسوادی هم حل میشه، مشکل فساد اخلاقی و اجتماعی هم حل میشه. یتیم هم تحت تکفل شما به هر حال به نوای میرسد، شما هم انشاءالله بهشت خودتون را کسب میکنید. لذا در این چیزها باید با هم رقابت بکنیم، نه در این که من بچم ساعتش از فرزند شما بهتر باشه، شما سعی بکنید که لباسی از این بهتر باشه، این ماشینش از او بالاتر باشه، این از این. اینها رقابت نیستن، رقابت کارهای خیر هستن، کارهایی که به درد قیامت ما میخوره، کارهایی که قبر ما را روشن میکنه.
لذا الله می فرماید و فی ذلک فلیتنافس المتنافسون، در این نوع کارها، در پیشی گرفتن در نعمتهای بهشت باید رقابت کنندگان. و مزاجه من تسنیم، اون شراب بهشت را میخواندیم. الله میفرماید که مزاجه یعنی با او خلط میشه، آمیزش میشه، قاطی میشه. چی؟ من تسنیم، از اون قاطی میکن، با اون قاطی میکنند از نهر تسنیم، از چشمه تسنیم. تسنیم نام چشمه هست در بهشت که گفتند هر کس از اون آب بخورد، همون روایت را که قبلا عرض کردم، عرق بدنش از مسک و عنبر هم خوشبوتر میشه. الله می فرماید عینا یشرب بها المقربون، این چشمه ویژه‌ای هست، چشمه خاصی هست که مقربون از اون می نوشند، انسانهای ویژه و انسانهای خاص از اون می نوشند. بعضی نعمتها مال خاصان هستند. ان الذين اجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. الله عز وجل اینجا توبیخ می فرماید و زجر بیان می فرماید برای اهل باطل که اهل حق را مسخره می کنند، اهل حق را تمسخر می کنند. الله می فرماید ان الذين اجرموا، آنانی که مجرم بودند، جرم کردند در دنیا و مجرم هستند، کانوا من الذين آمنوا یضحکون، اینها بودند در دنیا به کسانی که ایمان می آوردند یضحکون، می خندیدند، مسخرهشون می کردند. و اذا مروا بهم یتغامزون، هرگاه از کنارشون رد می شدند با گوشه چشم به اونها اشاره می کردند. غمز اشاره چشم را می گویند، چشم زدن، منظور تمسخر کردن، تحقیر کردن. این آقا فلانه، این میخواد بره به بهشت، این میخواد چنان بشه. اهل حق را، اهل دین را چنان مسخره میکنن. و اذا انقلبوا، همین مجرمین وقتی که بر میگردن پیش اهل و عیالشان، اذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فکهین، بر میگردند خوشحال، احساس میکنن ما زرنگیم، احساس میکنن بقیه همه کودنند، همه چیزی بلد نیستن، اینایی که نماز میخوانند، اینایی که به مسجد چسبیدن، اینایی که در راه خدا میرن، ما رفاه داریم، ما زندگی خوبی داریم. الله میفرماید و اذا رأوهم، وقتی که اونها را میبینند، یعنی اهل دین را، اهل حق را، قالوا ان هؤلاء لضالون، میگه اینا گمراهند. به دینداران چی میگند؟ اینا گمراه، اینا بیکارند. الله عزوجل میفرماید تو به فکر خودت باش، تو را ما برای حفاظت از اون نیافریدیم، تو را برای خودت آفریدیم. و ما ارسلوا علیهم حافظین، اینها فرستاده نشدند که بر اون اهل حق حافظ باشند، اونا را نگذارند گمراه بشند. اون که بر مسیر حقی اون را میگه گمراه. الله میفرماید تو که حافظ اون نیستی، تو نگهبان اون نیستی، تو به فکر اصلاح خودت باش، تو کی هستی؟ لذا این در دنیاست، اما در آخرت مسئله برعکس میشه. چون بحث آخرت بود، الله عزوجل اشاره به دنیا فرمود. حال برمیگردیم به اونجا، به آخرت. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون، امروز کسانی که ایمان داشتند در دنیا، کسانی که مؤمن بودند، امروز به کفار میخندند. میبینند که کفار چطور در جهنم داد و فریاد میکنند، آه و فغان سر میدهند. اینها بر تختهایی علی الارائک ینظرون، بر تختهایی در بهشت نشستند و اونها را تماشا میکنند، اشراف دارند و به اونها میخندند. میگن تو دنیا ما را مسخره میکردید، الان ببینید عذاب را. هل ثوب الکفار ما کانوا یفعلون، این هل به معنی قد هست، استفهام نیست. الله عزوجل میفرماید هل ثوب الکفار، یعنی به تحقیق، به درستی کفار جزا داده میشوند. جزای چه چیزی؟ ما کانوا یفعلون، جزای افعالشون را، اعمالشون را، عمل کردشون را.
ظلمی بر اونها نمیشه، ستمی بر اونها نمیشه. این جواب همون کارهایی هست که در دنیا انجام داد. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا السماء انشقت و اذنت لربها و حقت. سوره انشقاق است بعد از سوره تطفیف که در سوره تطفیف ما خواندیم که شما جاهای خاصی دارید، یا علیین هست یا سجین هست. حال در سوره انشقاق میخوانیم علی سبیل ترقی، اون جاهایی که هستید هم درجات متفاوتی دارید. لترکبن طبقا عن طبق، لذا درجه بر درجه، جایگاه بر جایگاه. اما قبل از اون الله عزوجل تصویر دیگر و کلیپ دیگر از قیامت و از حول قیامت و از وحشت قیامت ذکر می فرماید. الله می فرماید اذا السماء انشقت. در هر سوره یک تعبیر، یک جایی هست اذا السماء انفطرت، یک جایی هست اذا السماء کشطت، یک جایی هست اذا السماء انشقت. احوال مختلفی بر آسمان می آید. ابتدا پوست کنده میشه، بعد تکه پاره میشه. اذا السماء انشقت، زمانی که آسمان شکافته میشه. و اذنت لربها و حقت. این حکم تکوینی هست، یعنی امر رب را گوش میکند، توجه میکند. و حقت، و سزاوارم هست که از پروردگار گوش کند. معنیش اینه خداوند تکوینا دستور میده ای آسمان دیگه تمامه، مأموریت تمام شد، دیگه تکه پاره باش. و اذا الارض مدت، زمانی که زمین کشیده میشه، زمین را، اطراف زمین را میکشند تا زمین هموار بشه. لا ترى فيها عوجا ولا امتا، صاف صوف میشه. اما زمین را وقتی که میکشند هر چی که در درون زمین است میاد بیرون. و القت ما فیها و تخلت، میاندازد آنچه که در زمین است. و تخلت، تخلیه میشه. میلیاردها جسد تو زمین است، میلیاردها جنازه تو این زمین هست. هرچی انسان از ابتدا تا انتها همه هستن، همه را الله بهش دستور میده زمین بیرون کن، بیار بیرون. در روایت میاد زمین قی میکند، قی استفراغ را می، یعنی مثل استفراغ که بلا تشبیه چطور یهو همه چیز میاد از معده، زمین یهو همه چیز را بیرون میزند، همه میان بیرون میافتند از شکم زمین. و القت ما فیها، اما اینجا این تعبیر است، میاندازد اون چی که در زمین است. و تخلت، تخلیه میشه، خالی میشه. و اذنت لربها، یعنی به دستور تکوینی رب گوش میکند. و حقت، و سزاوار این را هم دارد، باید این کار را بکند. حال الله عزوجل میفرماید چنین روزی میآید ای انسان به فکر اون روز باش. اینجا خدای عزوجل ترغیب میده به سوی اعمال صالحه ما انسان ها را. الله میفرماید یا ایها الانسان، ای انسان، انک کادح الى ربک کدحا فملاقی. ای انسان تو زحمت کش هستی، کادح به معنی جاهد ساع، تو کسی هستی که زحمت میکشی، سعی و تلاش میکنی. الى ربک، ای الى لقاء ربک، ای طول حیاتک الى لقاء ربک، در طول حیات تو سعی میکنی به ربت برسی. کدحا یعنی زحمتی، تلاشی، کوششی تو داری میکنی. فملاقی، بالاخره او را ملاقات میکنی. این همه زحمت میکشی، آخر به ربت میرسی، در محضر رب حاضر میشی. ولی میدونی اونجا ای انسان تو بر دو قسم تقسیم میشی. وقتی که به بارگاه رب برسی، در محضر رب حاضر بشی، به دو قسم تقسیم میشی. فاما من اوتی کتابه بیمینه،
بستگی به این دارد که زحمتش چه زحمتی بوده. اما اگر هر انسانی نامه اعمال داده بشه به دست راستش، فسوف یحاسب حسابا یسیرا، ان قریب از این انسان حساب آسان گرفته میشه. اللهم اجعلنا منهم، خدا ما را از اینها بگردان. حساب آسان، خدا سخت نمیگیره، همه اشتباهات را نادیده میگیره، نمیگه فلان وقت فلان گناه را کردی. الله عزوجل چشم پوشی میکنه، هیچ یادم نمیکنه که خجل بشی. حساب آسان میگیره، یک حساب سطحی سرسری میگه برو به بهشت. این نوع اول است. فسوف یحاسب حسابا یسیرا، حساب گرفته میشه حساب آسان. و ینقلب الی اهله مسرورا، این انسان برمیگرده پیش اهل و عیالش خوشحال. اون اهل و عیال بهشتی مراد است، یعنی اونجا میره خونش، جایگاهش، کاخی که برش تعیین شده، باغی که برش تعیین شده، خوشحال شادان، اونجا دیگه زندگیش را شروع می کند. این انسانی که نامه اعمال به دست راست دارد. و اما من اوتی کتابه وراء ظهره، این تخویف اخروی هست. اون تبشیر بود، این تخویف هست، اون بشارت بود. اما اون انسانی که نامه اعمال داده میشه وراء ظهره، پشت سر. چطور پشت سر؟ در آیات دیگه داریم که این اصحاب الشمال هستن، دست چپ. ولی پشت سر یعنی چه؟ گرچه بعضی گفتند که از شکم چاک داده میشه شکمش و دستش از اینجا میره به پشت سر، ولی خب یه تفسیری که بنده مطالعه کردم و راجحتر معلوم میشه اینه که نامه اعمال را انسان چون خجالت میکشه، کارنامهش خوب نیست، لذا پشت نگه میداره کسی نبینه. به این معنی هست. چون که اون کسی که نامه اعمال به دست راست داده میشه، یکی دو روز پیش خواندیم که اون میگه ها ام اقرأوا کتابیا، مردم بیایید بخوانید ببینید من قبول شدم، ببینید من ممتاز شدم. اما این انسان این خجله، تو پروندهش چیه؟ گناه، معصیت، زنا، مشروب، کفر، شرک، همه گناه ها. لذا این انسان چیکار بکنه؟ این مجبوره که پشت سر نگه داره که کسی نبیند. لذا الله می فرماید و اما من اوتی کتابه وراء ظهره، پشت سر داده میشه یعنی خودش پشت سر میگیره. فسوف یدعو ثبورا، ان قریب این مرگ را تقاضا میکنه، میگه مرگ بیاد، تمنا دارم که بمیرم. یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، دیروز خواندیم خاک بشم دیگه دوباره زنده نشم. و یصلا سعیرا، الله می فرماید که این وارد جهنم میشه، اون سعیری که آتش شعله میزند. چرا؟ سببش چی بود؟ انه کان فی اهله مسرورا، این در دنیاست. این انسان در اهلش در دنیا خوشحال بود. مگه خوشحال بودن با زن و بچه گناه است؟ به این خاطر ترجمه لفظی نکنید، ترجمه و تفسیر مرادی بکنید. یعنی در دنیا بی غم و بی فکر بود، در دنیا با اهل و عیالش سرگرم بود. به چه معنا؟ بی فکر بود. از آخرت بی غم بود، از آخرت بی فکر بود. نماز نمیخواند که به درد آخرتش بخوره، زکات نمیداد که به درد آخرتش، میگو فقط همین زن و بچه داشته باشند. حج نمیرفت، بقیه اعمال نیک را انجام نمیداد، به بقیه رسیدگی نمیکرد، فقط و فقط زن و بچه. به این معنی هست که بی غم بود، بی فکر بود. انه ظن ان لن یحور، این سبب دوم است. دو تا سبب الله ذکر کرده، عموما این دو سبب را ذکر میکنه: فساد عمل، فساد عقیده. هم عملش بد بود، هم اعتقاد و باورش بد بود. انه ظن ان لن یحور، این فکر میکرد که دیگه هرگز بر نمیگردد. لن یحور ای لن یرجع حیا،
یعنی اعتقاد به قیامت نداشت. چی نداشت؟ اعتقاد نداشت. انه ظن ان لن یحورا، این فکر میکرد که هرگز دوباره زنده نمیشه. بلا ان ربه کان به بصیرا، چرا نه؟ چرا بازگشتی نیست؟ هست، بلکه رب نسبت به این انسان بیناست، همه اعمالش را میداند، همه زیر و بمش را میداند، همه خصوصیاتش را، ظاهر و باطنش را میداند. فلا اقسم بالشفق واللیل وما وسق والقمر اذا اتسق. الله عزوجل سوگند یاد میکند به احوال مختلفی در دنیا. این احوال متفاوته. یکی مثلا شفقه، شفق یا اون سپیده را میگویند یا اون قرمزی را میگن که بعد از طلوع غروب خورشید، بعد از نماز مغرب، قبل از نماز عشاء شما اون را در افق میبینید. یک سپیده هم میبینید، یک سرخی میبینید. لذا الله به اون شفق سوگند یاد میکند. واللیل و ما وسق، و قسم به شب که و ما وسق یعنی همه جا را در بر میگیره، همه جا تار میشه، همه جا تاریک میشه. والقمر اذا اتسق، و قسم به ماه وقتی که کامل میشه، ماه بدر میشه، 14 میشه. ببینید احوال مختلفی الله سوگند میخوره، چون در قیامت احوال مختلفه. اینجا شب تاریکی محض است، تاریکی خوب نیست. ماه نور محض است، این خوبه. لذا معنیش اینه اونجا احوال همینطور متفاوته، بعضی احوال تاریکه، بعضی احوال روشنه، بعضی مشکل دارند، بعضی نه مشکل ندارند. صبح همیشه مثلا کنایه از چی هست؟ کنایه از دور شدن تمام مشکلات. شب کنایه از آمدن همه مشکلات. لذا الله میفرماید لترکبن طبقا عن طبق، شما سوار میشید یعنی قرار میگیرید بر طبق بعد از طبق، یعنی بر حالت بعد از حالت، بر احوالی بعد از احوالی. به چه معنا؟ این احوال بعضی ها از بعضی شدیدترند، سختتر هستند. علامه آلوسی نوشته، البته دو تا تفسیر هست، یکی آلوسی یکی قرطبی، هر دو را میگم. آلوسی نوشته لترکبن احوالا بعد احوال، ای انسان ها شما از یک حالی به حال دیگه سوار میشید، از یک حالی به حال دیگه قرار میگیرید. هی طبقات فی الشده، یعنی احوالی در شدت. یک مثلا قبر خیلی سخته، از قبر حشر سختره، از حشر پولسرات سختره، از پولسرات باز جهنم سختره. هی سختی بر سختی، احوال بر احوال. هی طبقات فی الشده بعضها ارفع، بعضی از بعضی بلندتر، بیشتر. و هی الموت و ما بعده من القیامت و احوالها، منظور موت و احوال موت و ما بعد الموت هستند. و بعضی گفتند، این روح المانی بود، لترکبن یا محمد. الله عزوجل به رسول الله میفرماید که شما به درجاتی میرسید، سماع و درجه بعد درجه و رتبه بعد رتبه فی قربت من الله، یعنی شما در درجاتی مختلفی قرار میگیرید، هی درجه تون اضافه میشه، هی جایگاهتون اضافه میشه، هی به قرب خدا بیشتر میرسید. به این معنا هست لترکبن طبقا عن طبق. حال همه احوال را الله بیان کرد، همه احوال قیامت را، هم احوال خوب هم احوال بد. حال الله عزوجل توبیخ میکنه، سرزنش میکنه با وجود این شرایط چرا ایمان نمی آورند؟ فما لهم لا یؤمنون، اینها را چه شده که اینها ایمان نمی آورند؟ و اذا قرئ علیهم القرآن لا یسجدون، هرگاه بر اینها قرآن تلاوت میشه، قرآن خوانده میشه، سجده نمی کنند. چرا سجده نمی؟ این آیه سجده تلاوت است. بعد از درس انشاءالله سجده تلاوت بکنی، شما شنیدید، واجب شد. الله می فرماید هرگاه بر این انسان ها قرآن خوانده میشه چرا سجده نمی کنند؟ علتش چیه؟
علتش اینه بل الذین کفروا یکذبون. اصل واقعیت اینه بلکه کسانی که کفر کردند یکذبون، بلا دلیل تکذیب میکنند، بدون دلیل تکذیب میکنند. والله اعلم بما یوعون. این تخویف اخروی است. الله بهتر میداند به آنچه که اینها جمع کردند از اعمال. بما یوعون بما یجمعون فی الصدور من الكفر والعداوه. در دلشون چی جمع است؟ کفر، عداوت، دشمنی. الله بهتر میداند. پس ای پیغمبر فبشرهم بعذاب علیم، این انسانها را به عذابی دردناک مژده بده. عذابی دردناک در انتظارشون هست. اینهایی که تکذیب میکنند و اینهایی که در دلشون کفر دارند، البته الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، این بشارت و استثناست، مگر کسانی که ایمان دارند، اعتقاد و باور دارند و عملوا الصالحات و عمل صالح انجام دادند، لهم اجر غیر ممنون. برای اینها در آخرت پاداش هست، غیر ممنون یعنی غیر مقطوع، هیچ وقت قطع نمیشه، هیچ وقت پایان نمییابد. این اجر برای 10 سال و 20 سال و 100 سال نیست، برای ابدالآباد هست. الله عزوجل از این اجر بالا به همه ما عنایت بفرماید. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان.